این خانوسم بود چیکار کرده دیشب خواهی را بودم دادم بهش. این امروز چیکار کردی؟ دیدم کوروش نپایی و جوراب نداره. این خانوسم بود چجوری دیشب گذراند. دیروز هم همون نفتا بخاره را بودم بهش دادم با نفتا قند. امروز چیکار میکنه؟ کوروش هم دمپایی و جوراب نداره. جور براش خریدم. سلام. یه جوراب و دفعه بردم برای آقا کوروش. کوروش قضا ده من چادر برای او رو بیش کش قضا جاکه آقا کوروش آقا کوروش بیا دمپایی جوراب برات خریدم. بیا اینجا. بیا برو پیش مامان تا بازش کنی. کوی دست در نکنه دست بده برو دست در نکنه دست در نکنه دپا قشنگ است من برو مچاله جواب تکو دست در نکن. اینجا پوتین داشته حالش گرمش بی دست در نکن. برات خوبن؟ کوروش بچه ای؟ هم بچه ای؟ بیا اسکابله بیا اسکابله بچه ای راست که بیا تامین نیت کنم خدا دارو کن نزه؟ نه سوسی تشو بزن زرش دنیا من سر من دا پای کارنده نبود کن نداری دو من اونه نتیم ندستی سایمون داری میتونه غزل آماده کنی که برای زور بمنمش مدرسهش؟ برای باید بریش کلاس هل وازه بنا دست بسا آره باشه بایستیش نکنم باش کنم اگر با این مدرسه غزل دقم نمو خیلیه بگیره نیای بگیره چیه مثاله چی من تایتون راست کنم جو قول داد گفت امروز میام همین جایسته بهتون میزنن نمیدونن دیگه میاد یا نه. لا یه جوری بی که این دقیقه بیکن سرزا بپوشیان برامنش
سی کوروش بچه از نده رشبانه روزی دست در نکنه بیایم امروز حتما یا نه دیگه میاد یا نه خورده گفت میام چی باید قیه مساله چی باید بخسری تونه راست بکه یک کل بنا بارونی زنه ببینی شرطه ببینی بارون من چادرم فقه نار دوش دی باد چادر خواست بکنه دوره قزن بیا چای خواسته برا بیا بیا نیمه قاقمان بیا برای خورده او بیا بیا دویلش که بیا امروز بعد از آنم باید برسی سکه لاسه بیا بیا برای چنین او بیا تا دست باید به ریتا بشورن که خیلی بعد از آن باش بره بیا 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 برای چنین او بیا تا دست باید هم بشورن که خیلی بعد از آن برسی سکه لاسه آه پاسد سکنم اگه برسی سکه لاسه باره اورکون ارکشیم الان بارونه بری بینه برو یا خورده او بیادر کاردم نگه کارده برش مامانی از دنیای سرمی مزارن از گمی یا قوفه نداریم گم ها از گمی یکی نباسی میدفشون دستش در نکن بس بگوی دست در نکن به ممنون دست در نکن بینه بگوی تمام خلاص بسیم هوا هم پوری بنظام بارو میدار کوری شکل مشاوره؟ نه خب بیا برو پیاسه بدناز روی چادر نزی روز با خیس میشه نه بو بالا احساس نه بو بالا چیه تون زنبیل رتنایک ای وای مانی زود باش مانی یخ بلو مانی بارون نگیرو زیو پنش کن ایوا من تو خلش که مانی پاپ خالی نه
Yine taktan bak dileğine diyorum. Zemeş ta plas. زود باش الو بارو نزنه الو زنه داخل نبوش منه باش طلع بيش يسطا تشاطره بتاعت الوصله
بوسنته؟ نمونه ما تو ولا لا بتخمن عنده؟ اوكي مامی ها اینو تو ماما خاله درست نکسی تو ما خالی درست کنم؟ باشه اگه من درست کنم سکرات بخواد بازش کنم نه من بودیش کنم انا داخلی هستم Burada hem yetişiyor. هذا النوع سكر هنا بس شو لا ومش ماما زاندي دو صرف نبيع دو صرف نبيع نون الانبياء Mami. Sarı içine kaldı. هذا لا بياز نص من الزيت بيني Ne sıkıyor buna? Ne? Mis. Nasıl şimdi? Mami. Tamamızı ne babi? دائما تنا هنا بخاري هنا خود ضاغم بس من ده مرشامور يسوس من يسرتاش فلاشكو فلاشكو Ha? Mami. Anne davul. Mami.
در بیا کلنده بیا بیام غزن کروش خب کلنده منی بیا بیام من اینجا کی کنم بیارش ها کلنده بیا کلنده غزن عباس ببو بردار بیام بردار بیام بردار بیام ده بوبا اون بعد کی بس مورو برا بیارش صوتی نگان دای کلنده بیام محل نینه بیا این غزله کوره اون همه یاوی بیا بیا اینو زنشی بردی دست دار چشمتی هم رانه من دوا بیارم برد دادم تا برو بگم برد دادم تا بگم چه هنه آوازی نصف میدونم اورا تو پس چه چیزی تش کردی تو ورده من میخوام چه خیلی تنگیه ورده برو بان برو بان امام زن زنمه ده برو بان هی و ناتش تو به حساب برای بیان ده لسانه درازه آسان برده برام نامنی سکی رو چندیه این برده بابنی میمیری بردی هونش نیشی رو اون خوب بله نه تا دام میشه میزی برده کو خوشته همیز بیش کن نباش که بیتا مانی بیار زده یه سوال کنیم اونو داخل کنی پش مانی نه
خزان ما بينا بقطع دقيقة كاملة أو غوري بيا بجد بجد طيب منش كذا يفتح ve ikiden doğru bu ortada olmak için. Şimdi bakalım başa. غزل خبري ايه داخل لو الشكل ولا اشتابيه باقي سيدا كلا سال فاضي بمعدسيال من شبان الرسيال آره یه تعطیلات ایدن تموم شده زود باید بریم بروش لك مامان لك أنا بكره غزل ذات كريم خابرش بكره غزل ذات كريم خبر غزل خدا مدد بشكل غادي هبر بيا قومي خبر ديت مقايا كي لاستي سيد يا مدرسي من بردتن دستش در نکن او رو درس تا بخون ها بعد من درس تا بخون بیا کنش بیا خبره تا رو ردش کنیم عده خدنی تان دستشایی که بیایم ایره هم چادرم و بلیدون وسیله چی دارم شمی مفتیلی هم سلام Dada وصلت مثلا نام كيف لازم تصير فاهم كيف المفضل دادا سقوط بخو درس بخو فقط فكري ما نمك فقط درس بخو إن شاء الله يا جاي براسي جابود بالمنكر هذا خفي إن شاء الله يا جاي براسي بيا دادا تفهمي بخو كل شيء كل بخو فيزيكو خداحافظ بالسلام اوكي خداحافظ
سلام بعضی حواس خوب درس بخون درده باش. خدا حافظ عزیزم آقای خداحافظ. نافذ. حواس درس بخون درس فقط بخون درده باش. حواس ایمان نبود من خدا بره نیتامینی چی درس بخون فکر هر وقت آگاه تحقیق که بیا خب زنگ بزن نه این پی بردار بسه بیا کتابی ها بیاره زیر قضا سلام درده خدا.